سلام به ستونهای یوتیوب. من امیر هستم با یه قسمت دیگه با یانگستر کلاب. خوش اومدیم به چنله یوتیوب مرد. تو این ویدیو قراره آموزش بدیم چطوری با کمرا فیلتر کار کنیم و بهترین تنظیم واسه سوژمون چیه و یه رنگ بندی خوب باش در بیاریم. خب قبل از همه چیز چنل رو سابسکرایب کنید، لایک بزنید زیر این ویدیو، از هم حمایت کنید و بریم سراغ آموزش این ویدیو. خب قبل از هر کاری ما اول یه سوژه رو میاریم داخل تصویرمون، بعد از بک‌گراند خارج میکنیم، قفل بغلش رو میزنیم و بک‌گراند خارج میکنیم. میایم تو قسمت فیلتر کانورت تو اسمارت فیلتر رو میزنیم، اوکی رو میزنیم و خب بعدش بریم سراغ کمرا فیلتر. خب این از کمرا فیلتر. قبل از همه چیز اول میریم سراغ بیسیک کارمون. اکسپوژر، میزان تاریکی و مثلا سفیدی عکس و مثلا روشنی، مثلا هر چقدر منفی بشه تاریک تر میشه، هر چقدر اینورتر بیاییم عکسمون روشن تر میشه و همینقدر خوبه واسه عکس. کانترست هم عکسو طبیعی تر نشون میده، نور عکسو سعی میکنیم این رو بذاریم مثلا بین این عدد. اوکی. هایلایت عکسمون واسه اینکه سایه های صورت بهتر دیده بشه همیشه پایین تر میاریم تا جالب تر به نظر بیاد عکسمون، و شادو رو همیشه میبریم بالاتر تا سایه ها بهتر دیده بشه. وایت عکسمون رو میاریم بالا تا سفیدی های عکس کاملا واضح دیده بشه و بالعکس هم همینطوری پایین میاریم تا سیاهی های عکسمون بهتر دیده بشه. تکسچر عکس رو واضح تر نشون میده، یعنی مثلا صف کنید ببینید مثلا تکسچر رو میذارم آخر، کل عکسمون واضح دیده میشه. تا آخرم که نمیشه واسه خیلی تخم میشه، واسه این بین مثلا 20 19 20 قسمت تا عکس رو خوب جا بیفته. میاییم پایین تر، میاییم قسمت دیتیل شارپنر. یکی از ابزارهای خوبیه که عکسمون رو بازم مثل تکسچر عمل میکنه و عکسمون رو واضح تر به ما میده. و نویز هم همین اسمش رو شد دیگه، نویز عکسمون رو کاهش میده. خب میایم قسمت کالر میکس دیفالت روی هیو. شما میایید آل رو میزنید و تمام کالرها رو وسط میاد. کالر رنگ قرمز فقط قسمت مثلا لب و دور چشمه. میایید اینو مثلا میذارید این رنگی، اورنج و یلو، این دوتا واسه صورت، چون صورت رنگش بین سرد و نارنجیه، کلن واسه صورت این دوتا خیلی به کار میاد. واسه تنظیم صورت هر چقدر اینورتر به تصویرمون قرمزتر میشه اینورتر زردتر میشه. سعی کنید مثلا نزدیک به قرمز بذارید تا خیلی طبیعی تر دیده بشه و یلو رو هم همینطور. یلو رو هم سعی کنید منفی بذارید تا عکستون جالب تر به نظر بیاد. این 4 تا هم که مثلا رنگای دیگه است، چون ما سوژمون فقط رنگای نارنجی و زرد و قرمز و سیاه سفیده، کلن با اینا کاری نداریم. میایم قسمت سچوریشن دوباره عکسمون رو پر رنگ تر یا کم رنگ تر میکنه رنگای عکسمون. خب میایم تنظیمش رو کنیم، قرمزش رو همینقدر اوکی. بعد دوباره نارنج. ببینید فقط تاثیر رو عکسمون نمیذاریم، مثلا همین اندازه اوکی. آره زردمون هم همینطور. خب با اینا بازم کاری نداریم چون به دردمون نمیخوره. بعد بیایم پایین تر، یک قسمت
آره اینم تاریکی و روشنایی عکسمون تاثیر میذاره. رنگایی که مثلا نمیزنین نارنجون تاریک خیلی تخم میشه. اینطوری قرارشون میدیم تا رنگبندی جالبی به ما بده. خب اوکی. با این قسمت یکی و همینطور افکس با این کاری نداریم. فعلا میاییم پایین تر Colabration. این قسمت شادو رو میانیم این برابر بکنیم چون رنگ بنفش و سبز این تاثیر نداریم مثلا به درد نمیخوره. بیایم رد پریمیر قسمت چون تصویر رو قرمز نارنجی رو داره به درد و چون این تصویر رو بیاریم سمت راست نارنجی تر میشه تصویر رو هر چقدر بیاریم این طرف قرمز تر میشه. سعی کنیم طبیعی نشون میده اصلا یا قرمز تا خیلی طبیعی دیده بشه و این هم سچوریشنشه که تنظیم میکنه در این حد. اوکی بلو گرین هم که نداریم پس اوکی هر برای ببینیم چقدر فرق کرد تصویر بود. خیلی فرق کرد واقعا. برای این نشون تصویرمون واقعا کلی رنگبندیش بهتر شد و کاملا اوکی. خب امیدوارم از ویدیو لذت برده باشیم. بازم اگه نتونستم خوب توضیح بدم عذرخواهی میکنم چون اول کارم و یکم سخته واسه. مرسی که تا اینجا ویدیو رو دیدین. چنل رو حتما سابسکرایب کنید، لایک بزنید، زیر این ویدیو هستم حمایت کنید. منم رفته کارم بهتر میکنم و بهترین نور خودم رو شما یاد میدم. بازم یه تست کنی ببینید چه چیزی در اومد. خب روز خوبی داشته باشین تا ویدیوی بعد. خدا نگهدار.